ارکان مختلف دولت در تکاپو هستند تا برنامه هفتم توسعه را تدوین کرده و به مجلس تقدیم کنند، در حالی که قرار است برنامه های توسعه ای ما را یک گام به جلوتر ببرد. برنامه هفتم تدوین شده برای بخش جنگل چندان روی خوشی به توسعه و پیشرفت نشان نداده و در عقبگردی عجیب قرار است ما را به سالهای دور، یعنی همان سالهایی که کامیون پشت کامیون چوب از جنگل‌های هیرکانی خارج می‌شد، بازگرداند. جنگل‌های هیرکانی که بازمانده دوران سوم زمین‌شناسی هستند، تحت تأثیر فشارهای مختلف مثل بهره برداری، سدسازی، تخلیه زباله، ویلاسازی و اقداماتی از این دست حال و روز خوشی ندارند و این حال و روز نامناسب را با هجوم شب‌پره به شمشاد، حذف ملج از جنگل‌های شمال و طغیان آفات متعدد و خشکیدگی درختان جنگلی میتوان با گوشت و پوست لمس کرد. طبق پیشنویس تهیه شده برای برنامه هفتم، گویا بار دیگر بهره برداری از درختان با یک پوشش جدید به این اکوسیستم ارزشمند باز می‌گردد. آنطور که هادی کیا دلیری، رئیس دانشکده منابع طبیعی و محیط زیست دانشگاه علوم تحقیقات می‌گوید، قرار است بهره برداری از درختان جنگلی در قالب برش‌های پرورشی و برداشت درختان شکسته و افتاده بار دیگر اره‌های برقی را میهمان جنگل‌های شمال کند. میهمان ناخوانده‌ای که با توجه به روند تغییرات اقلیمی فشار مضاعفی روی دوش جنگل‌ها خواهد بود. تغییرات قانون برنامه هفتم چه تبعاتی برای جنگل خواهد داشت و چه مسیری طی شد تا توقف بهره برداری تجاری از جنگل‌های شمال به برنامه ششم راه یابد؟ معصوم ابتکار، رئیس سابق سازمان حفاظت محیط زیست، با مرور 20 سال تلاش برای استقرار مدیریت پایدار در جنگل‌های شمال، تصویب قانون تنفس در برنامه ششم توسعه را حاصل فهم مشترک ایجاد شده در دولت معرفی می‌کند. ولی به هر حال موفق شدیم با همکاری انصافاً مجلس و شخص آقای لاریجانی، ما تونستیم که برنامه ششم این بحث ممنوعیت بهره‌برداری تجاری رو بالاخره، البته این در واقع فهم مشترک در دولت ایجاد شده بود. آقای رئیس جمهور دکتر روحانی چندین بار راجع به این موضوع صحبت کرده بودن، آقای لاریجانی چند بار صحبت کرده بودن. خب سیاست های کلی که مقام معظم رهبری ابلاغ کرده بودن خیلی به این موضوع همه کمک شد و در نهایت خب بالاخره این مجلس تصویب شد. البته مخالفت ها خیلی سنگین بود تو مجلس، هم باز مثلا 3 سال این عقب افتاد دیگه، اجراش با تأخیر شروع شد، علتش هم بود که حامدی ندارم، ولی به هر حال شروع شد و به نظر گام خیلی مهمی بود برای ایجاد پایداری در جنگل. نیاز به حفظ تنوع قطری و گونه ی درختان جنگلی و حفاظت از حیات آن داریم. برای اینکه یک جنگل سالم باشد و بتواند به عنوان سدی طبیعی در برابر سیلاب عمل کند و حجم زیادی آب را در خود ذخیره کند، باید شاخصهای پایداری را با دقت رصد کنیم. اما گویا دستهایی در کار است که دوست ندارد جنگل روی آرامش به خود ببیند. گروهی تلاش می‌کنند همه ی بار تعطیلی مدیریت در جنگل و معضلات این اکوسیستم شامل قاچاق چوب را روی دوش تنفس بیاندازند تا به اشکال و نام‌های مختلف مجدداً وارد جنگل شده و به جای توجه به پایداری اکوسیستم و ارائه برنامه مناسب برای مدیریت پایدار جنگل، دست به اقداماتی بزنند که حاصل آن تولید چوب برای صنایع است و بس. این دوستان راجع به قطع درختان به این راحتی نیام نظر بدن. این خیلی دردناکه که یک جامعه علمی هم موقع میشین باشه که برای مدیریت جنگل حتی با درختی قطع بشه. ببین یک زمانی شاید شما مثلا یک بیماری خاصی میاد، یک دلیل خاصی میاد، اونا در قالب طرحهای فنی، در قالب کارهای فنی، نه به اسم بهره برداری چوب، نه به بهانه بهره برداری چوب با اسم عملیات پرورشی جنگل شناسی. شما اگر بخواید این کار انجام بدید، من قبول، اصلا من عمل پرورشی قبول، ولی قطعا بهتون میتونم بگم این در جنگل شمالی ایران اقتصادی نیست. پس این نمیتونه مشکل اقتصاد ما رو حل کنه. بنابراین برای حل مشکل اقتصادی و بودجه‌مون باید فکر دیگه بکنیم. چه فکری داریم میکنیم؟ مثلا چیزی جایی مطرح شده؟ در حالی که کارشناسان نگران تبعات قطع درختان در جنگل بر اساس مفاد برنامه هفتم هستند، عباس علی نوبخت،
سرپرست جدید و معاون سابق امور جنگل سازمان منابع طبیعی و آبخیزداری که در یک مقطع کوتاه چند ماهه در این سازمان حضور نداشته است، از مفاد برنامه هفتم اظهار بی اطلاعی می کند، اما وعده می دهد که موضوع مدیریت پایدار در جنگل های هیرکانی را پیگیری کند. چون توی سازمان یک مقطعی نبودم، نمیدونم سازمان چه نوشت، ولی تمام تلاشم رو همچون گذشته میکنم که توی برنامه هفتم باشه. چی تو برنامه باشه؟ بحث مدیریت پایدار رسای منابع طبیعی. آها، خب منظور از مدیریت پایدار چیه؟ این رو بیشتر توضیح میدین؟ ببینید، مدیریت پایدار همون برنامه هایی هستش که به اسم یا توقف بهره برداری یا به اسم تنفس قبلا گفته میشد. اگرچه سرپرست سازمان منابع طبیعی وعده هایی درباره پیگیری تنفس میدهد، اما نقی شعبانیان معاون امور جنگل سازمان منابع طبیعی و آبخیزداری انجام برش های پرورشی را منوط به کسب مجوز در برنامه هفتم اعلام میکند و میگوید قرار است در برنامه هفتم بر اساس طرح فنی و حفاظتی که تهیه شده است، درختان شکسته و افتاده تجمعی که در کنار جاده و روی جاده افتاده اند برداشته شود. اما او توضیح نمی‌دهد که چگونه یک طرح حفاظتی حکم به برداشت درختان تجمعی کنار جاده می‌دهد، ولی کاری به درختان شکسته و افتاده تجمعی در دل جنگل ندارد. تدوین طرح مدیریت پایدار جنگل‌های هیرکانی که قرار است جایگزین طرح‌های قبلی مدیریتی این جنگل‌ها شود، در سه فاز پیگیری می‌شود. تدوین فاز اول آن که مرحله شناخت بوده، با وجود سابقه 60 ساله در مدیریت جنگل 5 سال به طول انجامیده است. یعنی با وجود آن که کارشناسان 60 سال در جنگل حضور داشتند، هنوز نمی‌دانند بخش‌های مدیریت شده جنگل چه پتانسیل‌هایی دارد. تدوین دو فاز دیگر این برنامه که قاعدتاً سخت‌تر از فاز شناخت است، در صورت تأمین اعتبار قرار است 5 سال دیگر به پایان برسد. این در حالی است که از سال 92 بر اساس مصوبه هیئت وزیران باید طرح‌های مدیریت پایدار جنگل‌های هیرکانی توسط دستگاه متولی تدوین و به مرحله اجرا گذاشته می‌شد، اما این هدف تا به امروز محقق نشده است. با این اوصاف و با سرعت عملی که مسئولان سازمان منابع طبیعی و آبخیزداری در تدوین برنامه‌های مدیریتی جایگزین برای جنگل‌های شمال به خرج می‌دهند، آیا می‌توان امیدوار بود که پیکر نیمه جان این جنگل‌ها بیش از گذشته تاراج نشود؟